اگه از اون دسته آدما هستین که فکر میکنین جهان جای خیلی منظمیه و یه چارچوب خاصی داره، این ویدیو رو نبینین چون اذیت میشین. ولی اگه اهل چالش هستین حتما ببینین، نظرتون رو توی کامنت ها برام بگین. چیزی که میخوام توی این ویدیو بگم یکی از نظریات مدرن فیزیکه که از دل اصل عدم قطعیت و قانون دوم ترمودینامیک در اومده، نظریه آشوب. همونطور که از اسمش پیداست داره میگه هرج و مرج بر جهان حکم فرماست، هیچ نظمی در کار نیست و بی‌نظمی جهان همواره در حال افزایشه. پس با من همراه باشین تا با هم شیرجه بزنیم تو دل بی‌نظمی و آشوب. درود به همتون و ماچ به کلتون. رامان هستم با 0 به جای او. نظریه آشوب و اثر پروانه‌ای همونطور که گفتم از دل قانون دوم ترمودینامیک در اومده. ترمودینامیک یکی از شاخه‌های فیزیک مدرنه که از قرن 17-18 و با انقلاب صنعتی شروع شد و به ارتباط دو تا مبحث خیلی مهم با هم میپردازه: گرما و حرکت. قانون دوم چی میگه؟ توی فیزیک یه پارامتری داریم به اسم آنتروپی که این رو با اس نشون میدن. حالا مهم نیست با چی نشون میدن، یه جورایی همون معیاری از بی‌نظمیه. شما یک سیستم از ذرات رو در نظر بگیرید، مثلا یه ظرف که توش ذرات همینجوری دارن قاطی هم حرکت میکنن، به همدیگه برخورد میکنن و این داستانا. قانون دوم میگه آنتروپی یه همچین سیستمی با گذشت زمان افزایش پیدا میکنه. یعنی شما هیچ وقت نمیبینید که ذرات این تو با یه نظم خاصی کنار همدیگه وایسن خبردار اینجوریشن و فلان و اینا. همیشه حرکتاشون کاتوره‌ای میشه. یعنی اگه این به این بخوره میره تپ شتاب میگیره، بدتر به اون یکی میخوره، اون یکی به دیوار ظرف میخوره، اون یکی. این بی‌نظمی در حال افزایشه. حالا این چجوری در مورد دنیا صادقه؟ تلسکوپ هابل که یکی از شاهکارهای تکنولوژی بشره یه چیز خیلی مهمی رو کشف کرد، اینکه همه اجرام فضایی و کهکشان‌ها و سیارات دارن از همدیگه و از ما دور میشن و اینکه هرچی از ما دورتر میشن سرعت دور شدنشون هم بیشتر میشه. در نتیجه دانشمندا فهمیدن که جهان در حال تورمه، یعنی هی داره بزرگ و بزرگتر میشه. از همینجا بود که نظریه بیگ بنگ در اومد. جهان ما در یک نقطه خیلی کوچولوی خیلی داغ، چگال و پرفشار تو هم جمع شده بود تا اینکه همه چی شروع کرد به فاصله گرفتن از اون نقطه اولیه و سرد شدن به مرور. و دلیل دور شدن این کهکشان‌ها از همدیگه هم همون انفجار بزرگ اولیه است. میخوام اینجا یه چیز مفیدی رو براتون مطرح کنم به اسم پیکان زمان. یعنی چیزی که جهت زمان رو نشون میده. خب زمان یه جهت روانشناختی داره که تو ذهن ماست که هممون میدونیم دیگه، از گذشته به آینده میره. یعنی ما چیزایی که توی گذشته اتفاق افتاده رو یادمون میاد، ولی چیزهایی که تو آینده اتفاق افتاده رو یادمون نمیاد. حالا میتونیم شاید پیش بینی کنیم، مثلا نوستراداموس باشیم یا حالا هر کی. این پیکان زمان یه جهت فیزیکی هم داره. مثلا شما توی ذهنتون میتونید یه ظرفی رو تصور کنید خیلی خوشگل، روی یک میز تپ میافته زمین، میشکنه و تیکه تیکه میشه. این یه رویداد طبیعیه که ما میتونیم تو ذهنمون تصورش کنیم، ولی برعکس اینو هیچ وقت نمیتونیم تصور کنیم. خورده ریزه های یه ظرف روی زمین یهو جمع شن بیان یه دونه ظرف خوشگل رو میز واسه ما درست کنن. ممکنه توی فیلم‌ها ما مثلا بزنیم عقب این اتفاق بیفته، ولی یه رویداد طبیعی نیست. در نتیجه پیکان زمان همواره در جهت افزایش آنتروپیه. امیدوارم که یه درک کوچولویی از مفهوم آنتروپی گرفته باشین. اولین بار تو قرن 19 بود که دانشمند بزرگ آقای لودویگ بولتزمان مفهوم آنتروپی رو مطرح کرد و متوجه این قضیه شد که توی سیستم‌های فیزیکی این پارامتر همواره در حال افزایش باید باشه و اومد گفت که تغییرات آنتروپی، کلا ما توی فیزیک هر چیزی رو بخوایم تغییراتش رو نشون بدیم همچین علامتی میذاریم، حرف یونانی دلتا. اگه یه چیزی در حال زیاد شدن باشه تغییراتش مثبته، اگه در حال کم شدن باشه تغییراتش منفیه. با این اوصاف ایشون کشف کرد که این دلتا اس همیشه مثبته. حالا نظریه آشوب چی میگه و از کجا اومده؟ توی دهه‌های 60-70 میلادی یه فیزیکدان هواشناس داشتیم به اسم آقای ادوارد لورنز، داشت روی آب و هوای یک منطقه خاص تحقیق میکرد و با یک کامپیوتر اولیه محاسباتش رو انجام میداد. خب اون کامپیوترهای قدیمی همونطور که شاید بدونین حجم خیلی بزرگی داشتن، یه خونه خیلی بزرگی اشغال میکردن و محاسباتشون هم خیلی کوچولو بود. کاری که مثلا الان با این لپتاپ انجام میدیم، یه فیلم میگیریم در حد مثلا 1 گیگ، اون موقع باید یه روز وای میسادن تا در حد چند کیلوبایت محاسبات انجام بشه. ایشون اومد محاسبات
محاسبات رو توی این کامپیوترش رندر کرد و مجبور بود مواقعی که دیگه خیلی خسته میشه و خوابش میگیره اون عدد آخرش رو بگیره یه جا یادداشت کنه، فردا صبح دوباره بیاد اون عدد رو به عنوان ورودی بده کامپیوتر، دوباره اون دکمهشو بزنه تا شب رندرش رو انجام بده، محاسبه کنه. چندین روز محاسبات مربوط به اون منطقه رو انجام داد و به این نتیجه رسید که آقا تا یه ماه دیگه قرار اینجا یه طوفان عجیبی بیاد و آخرالزمان بشه، زمین و آسمون جابجا بشه. تعجب کرد چون تو تاریخ اون منطقه اصلا همچین چیزایی نبوده تا حالا. حتما دچار یه خطای محاسباتی شدم. بنده خدا فکر کنم با اون کامپیوتر دوباره باید از اول اون کارا رو انجام میداد. چون حوصله نداشت رفت اون عددایی رو که هر شب یادداشت میکرد فردا صبح دوباره میداد به کامپیوتر، اونا رو یه چک کرد. بعد دید اونا هم تقریبا درستن. حالا تقریبا یعنی چی؟ اگه یه شب یه عددی رو هم نداریم بنویسیم، یه عددی در آورده مثلا 2.3851007 به جای اینکه کامل اینو بنویسه تا اینجا یه اعشارشو نوشته، این 107 رو فاکتور گرفته. این خیلی فرقی تو محاسبات نداره. اون عددهای بعد از اعشار در حد مرتبه 10,000 و میلیونیوم و اینا، ولی بعد اومد همون عددا رو کامل گذاشت، یه دور دیگه اون محاسبات رو انجام داد، چند روز وقت گذاشت، دید که پیش بینیش اینجوری میشه که هوا خیلی هم خوبه، پرنده ها دارن جیک جیک میکنن. وقتی هم که زمان گذشت و رسید به اون موقع خاصی که داشت پیش بینی میکرد، دید بله چه خبر خاصی نیست. پس اون طوفانه از کجا اومده بود؟ متوجه شد که اون تغییرات عظیم و عجیب غریبی که پیش بینی کرده بود از دل همین اعشارهای کوچولو موچولو در اومده بودن. با خودش گفت این تغییرات به این کوچیکی توی آب و هوای یه منطقه مثل اینه که یه پروانه گوگلی اومده باشه مثلا اینجا بال بزنه. در نتیجه اون جمله معروف رو گفت: پروانه ای در تگزاس بال میزند و در برزیل طوفان به پا میشود. این اثر معروف شد به باترفلای افکت یا اثر پروانه ای. شما این جریان‌های کوچیک هوا رو که منجر به تغییرات بزرگتری میشن و میتونید توی دود سیگار هم ببینید. این دفعه به دود سیگار یه بنده خدایی که داره اسموک میکنه دقت کنید. البته یه جوری نگاش نکنید فریکی بشه. اول اینجوری میره، بعد یهو میره جلوتر، اینجوری میشه، بعد جلوتر یهو میپاشه از هم. اینا همون جریانای کوچولوی هوا ان که اینجوری کنار هم میرن جلو، اینجوری یهو یه بریک دنس بزرگ درست میکنن، پارتی میشه اصلا. این ماجرا فقط هم مختص به فیزیک نیست. توی علمای مختلف مثل اقتصاد، جامعه شناسی، روانشناسی و خیلی از علمای دیگه هم کاربرد داره. اصلا توی زندگی عادیمون هم همینه. تصمیمات خیلی کوچیکی که ما میگیریم توی طولانی مدت، حتی توی میان مدت و بعضا حتی توی کوتاه مدت منجر به تغییرات خیلی بزرگی میشه. شما فرض کن من از اینجا مثلا بخوام برم خونمون، اگه این مسیر رو همینجوری برم مثلا میرسم به خونمون. حالا اگه این مسیر رو از همین اول یه درجه منحرف کنم اونوری، نه اصلا 1/100 درجه، تا مدت ها رو همون مسیر دارم میرم، ولی یهو به خودم میام میبینم خونمون نیستم که هیچ، اصلا سر از یه جای دیگه، شهر دیگه در آوردم. همون یه کوچولو انحراف توی مسیر من باعث شده که تو طولانی مدت اصلا به یه جای دیگه‌ای برسم. ما مسیرها رو خیلی صاف و مستقیم داریم در نظر میگیریم. اون تغییرات جزئی که تو مسیر به هر چیزی وارد میشه خودش کلی داستان داره. حالا تازه تو این مرحله ما فقط فیزیک کلاسیک رو در نظر گرفتیم. اگه اصل عدم قطعیت رو وارد کنیم متوجه میشیم که نه تنها تصمیمات آگاهانه ما، بلکه حتی مشاهدات ما و نگاهی که به پدیده ها داریم هم باعث تغییرات بزرگی توی اونا میشه. اصلا سازوکار و مکانیسم دنیا همینه، بر اساس تغییرات جزئی و خیلی ریز داره پیش میره. ما ممکنه خیلی چیزها رو معجزه بدونیم. یکی از اتفاقات بزرگی که توی طبیعت افتاده پیدایش حیاته. اصلا خود زندگی و موجود زنده چیز خیلی عجیب غریبیه. در چه صورتی عجیب غریبه؟ در صورتی که خلق الساعه در نظر بگیریش، بگی خب هیچی نبود یهو از گل یه موجودی به وجود اومد. میلیون ها سال طول کشیده تا یک تک سلولی تبدیل بشه به یه اندامک اولیه. میلیون ها سال طول کشیده تا اون اندام ها کنار هم قرار بگیرن. میلیون ها سال طول تا الان که من دارم واسه شما صحبت میکنم. یه صحبت معروف علمی هست که میگه همه چیز امکان پذیره، فقط کافیه بهش زمان کافی بدین. مثلا من اگه الان به این تخت زل بزنم، همینجوری میلیاردها سال بتونم اینجا وایسم و اینو نگاه کنم، این بالاخره ممکنه تبدیل بشه به یه شولت سبز رنگ براق که من بتونم پشتش بشینم و گاز بدم برم. بله این امکانش وجود داره. اگه به اندازه کافی زمان بهش بدین این اتفاق میفته. یکی از مثالای معروفی که زده میشه میمون داناست. ایشون کیه؟ شما فکر کن یه میمون رو برداری بیاری بذاری پشت ماشین تحریر که هی بکوبه روی این دکمه ها. اولش دریوری مینویسه دیگه، اصلا چیزای نامفهومی همینجوری مینویسه. احتمال اینکه کلمه سلام از تو اونها یهو در بیاد چقدره؟ اگه بشینه روزها و ماهها بنویسه، به هر حال یه کلمه سلام مانندی از توش در میاد. حالا اگه میلیون ها سال بشینه اون پشت بنویسه، احتمال اینکه تمام آثار شکسپیر رو از اول تایپ کنه وجود داره. اون نظمی که ما میبینیم بر جهان
حاکمه از تعریف زیست شناختی اشتباه ما از نظم در میاد و مربوط به سیمکشی‌های ذهنی ماست. ما برای درک فیزیک مدرن مطالبی مثل نسبیت، مثل کوانتوم و مثل خود همین آشوب باید سیمکشی‌هامون رو عوض کنیم. حالا اگه بخوایم بحث حیات و همون موجود زنده رو از منظر آشوب نگاه کنیم، ممکنه اینجا به تناقضی بخوریم. دنیایی که همه چی توش به سمت پخش و پلا شدن و بی‌نظم‌تر شدن میره، چطور توش موجوداتی به وجود اومدن که اینقدر منسجمن و چیزهایی میسازن که اتفاقاً پخش و پلا بودن رو به نظم تبدیل میکنه؟ به هر حال ما یه موجود هوشمندی هستیم که اون ظرف چینیه رو درست کردیم دیگه. ما هم از دل طبیعت در اومدیم. در نتیجه ما باعث نظم گرفتن اجسام میشیم. بذارید براتون یه مثال بزنم. تعریف نظم از دیدگاه مادرتون رو در نظر بگیرید. ایشون میاد بهت میگه اتاقتو منظم کن. اون پتویی که همینجوری هر دم اون کف افتاده رو برمی‌داری، قشنگ جمع می‌کنی، مرتب منظم می‌ذاری اونور. کتابا رو جمع می‌کنی می‌ذاری یه طرف. اتاقت از یه شلم شوربای به هم ریخته اولیه تبدیل میشه به یه جای منظم و قشنگ. حتی در حین انجام این کار هم شما در حال افزایش بی‌نظمی جهان بودید. چطور؟ وقتی داشتید کار می‌کردید نفس می‌کشیدید و اون غذایی رو که قبلش خوردید تبدیل به انرژی گرمایی می‌کردید. این انرژی گرمایی به ذرات هوای اتاقتون برخورد می‌کرده و هی حرکت اونها رو نامنسجم‌تر می‌کرده و دمای هوای اتاقتون رو داشته بالا می‌برده. شما در ازای میلیون‌ها ذره هوای اتاقتون که به همشون ریختید 4 تا کتاب و یه دونه پتو رو منظم کردید کنار هم گذاشتید. پس در نتیجه اصلاً حیات هم در همین راستا به وجود اومده. موجود زنده اصلاً کارش افزایش آنتروپیه و افزایش آنتروپی کارش پردازش اطلاعاته. اجازه بدید ارجاع بزنم به ویدیوی اولمون که گفتم اینجا دیکتاتوری علم حاکمه. ما کاری با عقاید و افکار آدما نداریم. هر چیزی مادر طبیعت بگه داره درست میگه و کارمون اینه که کشف کنیم حرفی که زده اصلا یعنی چی. میتونید بیاید نظریات علمیتون رو این پایین بگید، در موردش میتونیم صحبت کنیم، ولی اگه بحث اعتقادی بشه و بره به اون سمت دیگه من شرمنده‌تونم، خیلی نمیتونم راجبش صحبت جدی بکنم. چیزی که به ذهن آدم میرسه و خیلی‌ها ممکنه بیان بگن چطور این سیاره‌ها دارن دور خورشید میچرخن، خود خورشید توی یه سامانه کهکشانی قرار گرفته و این کهکشان‌ها کنار هم قرار گرفتن و خب همینجوری پس یقه خودتون رو بگیرید ببرید بالا، بیاید از کهکشان‌ها بیرون. اون بیرون هیچ نظمی نمیبینید، یه مشت گرد و غبار کیهانی میبینید که توی هم دارن میپیچن میلولن. اون زیر میرا یه سری سامانه‌های محدودی ایجاد شدن که اونا هم لحظه‌ای و موقتن. درسته برای ما 100 سال، 1000 سال، میلیون سال خیلی زیاد به نظر میاد، ولی از نظر طبیعت یه مش عدد کوچولو موچولوان. عمر زمین ما و خورشیدمون و منظومه شمسی برای کل کیهان اینجوریه. بنابراین ما توی یک به هم ریختگی بزرگی که هی مدام داره بیشتر میشه، اگه اون وسط یه دو تا چیزم میان دور هم میچرخن نباید اسمشو بذاریم نظم که. تازه همونم اگه ژرف‌تر نگاش کنید منجر به یه مدار طلایی و یه سری موجودات زنده که بعداً هوشمند شدن و الان دارن از روی این سیاره میرن رو سیاره بعدی، بعدش برن رو سیارات بعدی و کل این سامانه رو بگیرن. یعنی اون نظم کوچولوی توی کره زمین رو هم تبدیل به یه بی‌نظمی و پراکندگی جهانی کنن. ما اگه بتونیم در ابعاد بزرگ به همه چیز نگاه کنیم، نه تنها هیچ نظمی نمیبینیم بلکه کاملا متوجه آشوب میشیم و همینش جذابه. اگه این ویدیوی اولیه که از این کانال میبینین و ذهنتون به چالش‌های علمی علاقه داره، دکمه سابسکرایب رو بزنید و اون زنگوله بغلش رو هم بزنید تا بتونیم از این بحث‌ها بیشتر از این رو